قربانت سلامت. چی مشکلات دارین در اینجا شما؟ ما خیلی مشکلات ها داریم. مثلا برق و سرک. نی برق است نی آب است. در رودی کلگون آب بالای خر بالای چوربا میاریم. بله. به نوبت مردکان نباشه زنا میره از رود کلگون آب میاره. این از رود میارن. امور جوچه‌ای بود یکمی قدر او از امور رود میاره از امور آب میاریم. شاینان. یعنی در اینجا هیچ آب وجود نداره. بعد یک نفری به همین 40 خانه هستیم. به 40 خانه یک خانه آب داره فعلا. چای ما کلا خوش کرده. سلامت. در چند متر آب میته اینجا؟ در دیروز 4 متر کردم به 33 متر و 60 سانت. به او رسیده. به او خورده مجگاه دیگه توان کندن هم نداشتم. پولی مزدور هم نداشتم که ما بودم. خودت متر کردم تا شده. همین دارای همین مردم منم که من یک سرای دارم. بله. این مردم که دیگه که مسکینه یا بعضی سرای داره بعضی سرای هم نداره. یک نمازی بخون. برین خیلی نماز دوستا ادا کنن که جماعت هم هست بخیالم. برین شما موضوع ندارم. اگه شما دارین یک نماز بگی بخوانین باز انشاءالله صحبت. هموطنای ما نماز برآمدن باش که کاکا صحبتاش نیمه موند. امروز صحبت کنیم که چی گفتنی داره. سلام علیکم کاکا، خوب هستین؟ من خیر. خب کاکا با کجاست چای که شما کندین؟ به سرای داخل خونه. خب به خانه؟ به خانه است. این مسجد نداره؟ مسجد همی یک زمانی او چای بود که خوش شده حالی. خب اصلا او نداره. اگه او کنده شو نتیجه میده؟ نتیجه میده. چند متر باید کنده؟ او تو نمیفهمم که او چند متر کندن باید. خب کاریگر هست اینجا؟ کاریگر هست. خب ما یکی دو روز میریم به بند سلما. اگه اینجا کاریگر هست کار شروع کنین هر کسی که هست. ما پول برشان میتم یک مقدار که کار شروع کردن کار ختم کردن باز پول دیگه شان برشان. این کار اگه بکنیم خیلی ثواب میشه چون که این چای مسجد باز یک مقدار پول هم خودت میتیم که غرغرانک و دلچه و چیزاش هست. او تیار میکنیم و خود ما میتونیم تیار کنیم. او کار میتونیم. ولی متر چند میگه؟ متری 5000 روپیه که پول میده. اکثر اونایی که پول داره میاد نوبت میگیره که به سر نوبت خوب بیایه بکنه. یعنی پولم دستی تحویل کنه. پول دستی بده که اون مرد که به دستگاه میکنه میگه بجی تیل خرج میشه. بله. به تیل کار میکنه میگه پول تو رو برو بعد بریم. دمی که شو بدل شد پول مگر شماره کنیم. خب به سرایی که تو کندی متر چند برای تو کنده؟ نکنده دی کنده نشد. خود متا شدن که بکنم یک نیم ساعتی هر کاری کردم کلنگ نمیشد. من گفتم مر بالا کنیم دیگه نمیشه کنده. مگرم دستگاه بیارم دستگاه پولم من دارم. تو بیا غسیار من درست نفهمیدم کاکا چی ضرورت دارن در اینجا که آدم امور اگر بتانم مهیاس. خوبه سلامتی. چاکنی یک ماشینی به کار داره یک پمپی که همون اندازه که او میکنه اوایل بالا کشه. شما جیگو کنیم پیشتر گفتین یک چای 10000 مصرف داره درسته؟ همون چای داخل سرای ما 10000 انکم داره. این بیشتر کندن مایه. خب این چند 3 متر بکنه 15000 میشه. 15000 که یعنی فعال میشه. چند روز میتونه بکنونه؟ با او تو گفته نمیشه کار ماشین یک دم ماشین خراب میشه یا لینی کنه. به خاطر از اینکه ما میریم بند سلما یعنی تا 2 روز دیگه میشه این کار انجام بدیم شما. ما خب میتونیم که پولی از باز ما اشتو کنیم به سر کی بدیم. پولی خب جناب نظری سه گفتن که ما از پولش مشکل نیست. پولی که شما بدیم میشه و میاریم رو بکنه. خب این چند متر باید کنده شود چا؟ این چا به ما ثابت نیه. خب 3 متر 2 متر کنده شه 3 متر بشه یا 4 متر بشه اون چیزی معلومات ما گفتن نمیتونیم. خب اگر نتیجه بده 3-4 متر نتیجه میده چی کاکا؟ نتیجه میده چون که این چای ما که هست این زیر سرک این پشت سرک اون نتیجه میده. همالا کم او داره. خب بیا فرض کنیم که مثلا همی 4 متر دیگه کنده شد. اگر کدامی نفر گپ دیم از خاطر ثواب
یک متر 1000 کم نخواد کرد. نه گفتن نمیتونم. چیزی هم او کم کنه دیگه. اگر مثلا متر 3000 بگیرد خیر است یک 5-6 متر بکنه که او زیاد باشه. آقا صاحب؟ بله. اگر نه که 4000 گرفت 5 متر که بکنه 20000 میشه. اگر 3000 بگیرن 721 7 متر بکنن. همین متر 5000 هم مایه ماشینی که او بالا کنه همو تیر ماشین را مایه. خب خیر رو 1000-2000 زیاد نخواد شد دیگه. هدف مایی است که نمی متر کم کنه. به خاطر که از این منطقه است. منطقه نفرم از این منطقه. خب که از دیگه بگو به خاطر ثواب می کار کنی. خب هموطنا قرن 21 از 20 سال تمام یکی و 23 سال هم دیگه تقریبا در 43 سال جنگ و بدبختی ما اینت یک جاده کاملا خامه داریم. هموطنای ما حتی آب آشامیدنی ندارن. این که یک مسجد است که از همین محل است. حتی ما استاد کردیم که همینجا یک وضو نماز کنیم. به خاطر وضو نماز ما آب نداشتیم که وضو بگیریم. کامرا پیش بیا. اینی چای است که 30-35 متر کنده شده. 4-5 متر یا 6 متر دیگه یا 7 متر دیگه باش چاکانه ببینیم که اگر کدما گزاره کرد که حداقل 1 متر 3000 بگیره که زیادتر کنده شه خوب است. نه آقا صاحب؟ به خاطر که باز خشک نشه که مردم باز سرگردان نشه. خب همی کشزاره که هست اگر دولت توجه میکرد برای شما یک زمینه کی آمد؟ این اوام رسید باش که او بالای مرکب باش استاکو بچیم. کجا بودی؟ از کجا آوردی او؟ از همین چیز. چرا میترسی؟ نام چیه؟ از همین جگه. اینجا کدام خانه است از اونجا آوردی؟ شاست او دارو. این از تپک او طرف پایین میشی. چیر تا جیته بود؟ کم جانه؟ چون میگی غزه؟ د کوګون درود. او دا چیرته وړي اوس؟ خپل سرای ته. خپل سرای ته روزانه څو ځلې اوبه راوړي؟ 4-5 واره ځم. ډېر مشکله نه ده تاسو ته چې اوبه هغه ځای نه راوړي؟ ولې مشکل دی ولې؟ دا خدای مهربان ده دلته نږدې څا درته وشکوو صحیح ده؟ او زاله خیره خدای په ماما تاسو هم دلته اوسېږئ؟ څنګه ژوند زندگی څنګه تیریږي؟ تیریږي دغه ژوند دی چې دغسې اوس ولاړې ګورې دغه ژوند دی تیریږي. ښار او بازار نه او کابل نه او حکومت نه څه خبر لري که نه؟ یا د خبره نه څنګه؟ دا موږ خپل غریبۍ پسې ورکې ده. ښه تاسو یو مړۍ ډوډۍ او اوبو پسې ګرځئ؟ هو د دغو پسې ورکې. او تاسو جب کې پیسې نه لرئ چې دا څه وشکوئ؟ یانو که پیسې موږ درلوده خو موږ ولې د هغه روه د کوګونو اوبه راوړي خو نشته. بالکل دا او د څه د ځان اینځل دا د اوبه راوو اودسه نه تازه کو که جابر دی که نه دی هر شکم چې دی مجبور یې نو. بیا ښار ته کله کله ځئ تاسو؟ ښار ته بازار ته کله کله ځئ تاسو؟ بازار ته موږ نه ځو ډېر وخت. دې ځای کې به موټر هم کم وي نو؟ که یا سته موټر خو سته موټر دغه لین دی ځینې موټر.
بیا تاسو مغوی سره زی او خب آمد یعنی چاکن سلام علیکم کاکا خوب هستی بخیر جان جور صدمن چاکن کجاست منم چاکن خدا چا می باشه دیگه چایم دیگه حالا خب بیرون آمدی حالا بیرون اومدم خب روی تدور بتی همی طرف اینجا متر چند میکنی چاره متر 2000 3000 خب با جایی که سخت باشه چند میکنی سخت و فرق نیم خب تاکنی همی چاره چند میکنی تاکنی ایمینه 4000 نکو دیگه نه خب تو دمی منطقه هستی خودت هم نداری 4000 میگی خب پیشتر 2000 گفتی اینجا کلگی جایی که تای پایینه خب خیر از حال گزاره کو مردم محل است این طفلا را سعی کو از کجا میاره از سیاسرا یک چیز گزاره کو ما پیسه بتم 2 روز بعد باید ما زمین چا او بخورم امزی آها دیگه درست صحیح است صحیح چای مؤسسه بفهمیدم، بچه‌ها خودی کلک ابو گفتم این نه مؤسسه است نه دیگه ما دل ما سوخته میره ما از جیب خود میتیم شما را دل تو بزرگ 3000 1000 روی یاله 2000 بود باید 1000 شود بله 1000 یک دقیقه صبر کن متر لتر صدری به تیله تیل ما برات میخریم اب خیرنگه تیل 10 لیتر 1900 میشه نه 1000 تو دیزل میخوره خود دیزل 88 رو پسته نیه. ما با 100 میده 100 روپیه میده خود 100 رو په 10 لیتر 1000 1000 از تیل میتومد متر 1000 هم از کندنش 1000 انجینران کم نداره بخیر ما خواهد زنگ دیم از شهر بیا دیگه اونجا باز متر 600 میکنه خود تو از او این به محل دست خوبش هستی 100 میکنه با ماشین همین آدم از کابل آمده پیش بیا میفهم فهمیدی؟ همین آدم از کابل آمده یک خیری بکنه به این منطقه ما شما میفهم به ماشین تو که وقتی آدم مستفید همین منطقه بله. اگر نیاز به می چاو داری همین آدم همین خیر رو مای بکنه که تو این منطقه تو همه گرسیده شی تو به خاطر 1000 یا 500 به خود از چنه نزن دیگه برمه ندارم اگه یا میگن برمه داره برمه میزنه من به دست خود میکنم با هر چی که میکنی ما برمه داره هر چی که داری برمه داری با دست برمه میکنی ندارم با دست میکنی یا من نه یک گنج خیلی بکنم یک گنج میشه 4 روز باز خوش میشه بیتون نمیشه که این منطقه زیو ببره من برمه ندارم شما گفتین برمه داره سعی کنیم مرا داری یک کار دیگه من میکنه برمه ندارم همین آدم به خاطر بند سلمه مایه بره که اونجا برنامه بگیره شما یک چوکان شماره از این آدم رو بگیریم شما یک چوکان عدل صحیح از شهر بخوایم که اینجا بیایی به شکل درست صحیح که برای همیش بیغم شی با 4 روز بعد خوش نشه که تو به جنجال بفته که این آدم همینجا خب ما همینجا هستیم نمیگذاریم ما از همین اوبیم از اون رسولی خود از همین آدم رو بیاوردیم که مشکلات همین غریه انعکاس بده شماری از این آدم رو برای شما میدیم شما یک چوکان رال درستی پیدا کنین که مشکل ریشه‌ای برای همیش خود دل جمع کنه همین آدم مصارف برای شما پرداخت میکنه به شما ما با دست میکنم این امروز همین اولس کلش استاد است امروز اگر از استفاده کنن 1 ماه یا 10 روز یا 2 ماه پس حال امکانات اگر در اونجا باشه که اگر امکانات بود اون اگر نه ما تو کار خیر میکنیم از مرکز میاریم از ولایت از همینجا حرکت کنه بیای برمه رو داره بیاره می 4 برمه بزنه بمبه بخره میره علسی مشکل بنیادی برای همیشه حل کنیم این کالا ایر بکنه باز 20 روز بعد که خوش بشه این کار درسته اینیه صحیح شو شماره از این حالا یک کدوم شما بدم شما همین خیر که ما 1 دقیقه جی کاکا شما این آدم همین خیر مایه بکنه شما درسته ما این برنامه رو مسئولیت میگیریم یک نفر ما اونجا چوکان زیاد داریم بیاد یک چوکان نماینگی میکنیم حتی از اینی رفت و برگشتی هم ما برای میدیم متوجهیم که شما به هیچ کار نداشته باشیم همین از اینی که آدم قراره بده به آدم میده میای چاش ما رو منظم میکنونه بشونه خلاص شما از استفاده کنید بخیر باشین خب دوستا دیگه سلامت باشی اگر دورتر ماندیم باز برمیگردیم بخیر همینجا بخیر باشین سلامت این کار شما میکنیم بند کو میخوره ولی آینده خوبی داره بله بله آینده خوبی داره و ایران ان شاء الله تعالی بمو چون دمی ساحه آمدیم دیگه آقا صاحب یک کمک
به مو یاد سابق رفتیم که در 40 سال هیچ کار به اینجا صورت نگرفتیم گرفته راستی هم همینطوره. دیرو ما از اینطور یک گپی بود نظری سب که این غریه ها از شهر دور افتاده تره. در اون وقت ناامنیا بود و بالاخره به اونجی دسترسی دولت نداشت که بیا اینجا برای از این مردم خدمات ارائه کنه. فهمیدیم دیگه بازی وظیفی ما و شما و هم بیننده های عزیزی که ما رو میبینم و شما این مردم درد از این مردم رو میبینم که از مشکلات بیاوی رنج میبرن. انشالله کمی خدمت رو ما و شما انجام بدیم. انشالله از ما که بسردگان به این دولتی حاضرن که آمده تا یک توان و توجهی نشده به ما. اول کس با پرسانتان نامده. نه می فعلی اولین که شما از ما پرسیدین که اول شما چی رقم و ما تکرار کردین که ما به همین حالت. یا خدا مهربان است انشالله تا انشالله تا خدا بزرگ است. انشالله کمی آدم نیت کرده. خدا بزرگ ما همانگی ها لازم رو میکنیم باز خودش انشالله تماس میگیره. در نزد خدا گم نمیشه. وش کنیم. صدقات جاریه انشالله. دل جمع باشیم. بریم بخیر. دوستا دیگه رسیدیم با پایان برنامه. ایران به خاطر از اینکه هموطنای دیگه ما تشویق شوه اگر 20,000 کم تا بالا مصرف میشه امورا ما به مروای پدرم میخوایم که اینجا کمک شده باشه که یک صدقه جاریه شوه. امو هزینه‌اش ما خودم میپردازم. اگه اجازه خداوند به شما عزت بده. هر شما یا هر برادر دیگه که خدمت در قبال از این مردم بکنید بفهمید که جز صدقات جاریه تا زمانی که از اینجا او بیایه به هر قطره از او پله حسنات شما حساب میشه. انشالله. خداحافظ. اگر در آن ماندیم باز پس میم پیش تو. قدم شما باشید. خداحافظ پدر. خداحافظ. ما مردم باز یاد داریم خود میمون نون بله کم بیاریم خدا بخیر باش.